ما یک نکته، یک داستان بسیار خوب که است میخوایم بگم و عبرت آموز و یک حکایت بسیار خوب که ما از فتنه های آخر الزمان باید درس بگیری، باید عبرت بگیری، واقعا بسیار ضروریه. شما تو در آخر الزمان مردم حریص میشه، در آخر الزمان مردم بسیار زیاد که است طرف دنیا که است مورا، طرف مادی گرایی که است مورا، امی جنگ های در دنیا مش از خاطر امزی مادی گرایی است، امی بدبختی ها که مش از خاطر امزی مفاد پرستی ها و از خاطر هوا و هوس ها و طولانی خواهشات و آرزوهایی که است طولانی هست. لذا ما باید عبرت بگیری. داستان این است از من که یک نفر بسیار پیسه دار بود، امیر بود و تقریبا میلیاردر بود که است، یعنی میلیونر بود. این یک روز از خانه از بازار که است خوب زبردست که است انگور میره برای فامیلی خو که است میره انگور که است وقتی در خانه خو میره باز خودش میگه ما مور برای کم کار برو مور ما پس مایم بس خانه والایش که است میگه چیکه چند یک نیم گنټه یک گنټه بعد که ای بنده خدا پس ما یک توغ منه که انگور خانه کی تمام ما ورده بودم بچای چی و زن چی خورده اینا راحت میشم میگه بابا ما کی انگور ورده بودم خب ای برای زی اردم که تامیم یک جایی بخوری شما حتی یک دنم که است برای اسم گندم که انگور نهشتین زن چی خنده مونه این میگه ما در وستو اعتراض منم تو درو که است برای اسم خنده مونی کرده لذا ای خانه را که است یک لحظه ویل کده موره زن چی میگه خوب ماستو معذرت منم چرا رفتی چرا موری کجا موری فلان از گبا میگه ای شویش که است امی مردی پیسه دار برو موره یک چند نفر که است انجینیرها را جمع مونه یک چند نفر امی بیلدر را جمع مونه میگه ما این قص پیسه دارم میخوایم اینی زمین را بخرم و امی زمینه که میخرم ما در پیش روی خو میخوایم که امی را بنا کنی یعنی بنایش بیندازی یک مسجدی کتا که است جور کنی روی بریزو که است مسجد که است جور مونه و ای بنایش که است میندازه و باز ای آپاس که است خانه مایه زنش پریشان که تو کجا بودی چیکار میکردی یم گتوخ کو دمنیزی داستان ما دمو عبرت شرکت مگم در شرکت مگم گتوخ ما یک انگور آوردم شما یک 2 کیلو انگور آوردم یک دنه در خانه بریز من نشتین الان که ما زنده هستم شما طرف از ما توجه نکردین لذا ما رفتم یک کاری که است کردم که برای کسی کاری انجام بدم که او تا آخرین تا عالم برزخ را که است طرف از ما توجه بده حتی در آخرت هم طرف از ما توجه بده و او خدایا ما مسجد جور کن تا صدقه جاریه باشه تمام دولت خود که است برای مسجد اشتم برای خدمت به مردم اشتم لذا از این داستان ما دو درس که است میگیری یکی توخکو که در آخر زمان حتی قدر سلفیشی و قدر که است فامیلی ها مابین خو که است دوری ایجاد میشه که حتی یک جای سر یک دسترخوان نمیشنن نان بخورن دمینه اروپا و استرالیا که است میتر است دویم دیگه یکی واقعا یک محبت را نسبت به زن و شوهر نشون میده که اگر زن نسبت به شوهر خو محبت داشته باشه اگر شوهر نسبت به زن خو محبت داشته باشه باید همدلی و هماهنگی منی خانه ایجاد باشه که ایجاد منی خانه نبوده و شوهرش رفته از خانه بر شده سیمی که توخکین زنی من که در آخر زمان که متوخکنی که عبرت بگیری از اعلایم این شخص آمد از این ریزه قصه خانه یک انگور آورد از این عبرت گرفت توجه کرد که بابا یعنی امو فریب دنیا هسته ما باید چیکار کنم که آخرت از مروز شونه ما باید چیکار کنم که باید امو عالم برزخ از ما خوب شونه البته به معنی از این نیست که انسان در خانه خو خرج و مخارج خانه خو یا نفقه زن خوره یا اولادهای خو خرج شرکت نده نه اونها در جای خو اونها واجب است اون شوهر که در خانه خو میوه مبره اگر شوهر در خانه خو توفه مبره بسیار که است ثواب داره لیکن انسان باید از هر داستان و از هر لحظه به لحظه زندگی خو باید که است عبرت بگیره زن من برادران من خلاصه در آخر زمان مو که علائم که گفتم شما دنبال من این 3 ویدیوز که قبل کردم همین زنی من که شما باید عبرت بگیری پناه ببری به پروردگار عالم پناه ببری از دنیا پرستی به پروردگار عالم که است یکی از راههایش که انسان میتونه در آخر زمان خود را از این فتنه ها حفظ کنه او توسل به اهل بیت علیهم السلام است او توسل به امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیه السلام است او توسل به خاندان عترت و طهارت است مو باید بای زیر پرچم اهل بیت علیه السلام قرار بدی
خودخوره واقعا میترسته امروز ما گفتم فتنه ها اینقدر زیاد است که آدم آزمایش های قدر زیاد است چاره بجز این است که موبایل زیر پرچم امام علی علیه السلام زیر پرچم امام زمان علیه السلام یا امام تو کمک از مور کنو یا امام تو مور مدد از مور کنو در از آخر زمان گرسنگی و بدبختی و در بدریا کی مایا لذا این بسیار ضروریه.